آقا سروش گل چاکی حالا چطوره؟ خوب رو برم تو عالی، چطوری؟ منم عالی، دمت گرم. یه چیزی من تو اپ استرابا دیدم، کوپرم ریخت. تو یه چیزی هولوش 600 700 کیلومتر دوچرخه سواری کرده بودی. آره. من اصلا زوم مپو داشتم می‌بردم عقب مسیر رو می‌دیدم، اصلا اینجوری بودم که این خالی بسته، این سوار ماشین شده دوچرخه رو زده با دوچرخه رفته اونجا. تو از اون روز اول که رو استرابا بودی اتفاقا فاز اینو گرفته بودی که من دارم خالی می‌بندم، دوچرخه و اینا رو آخه ملت مثلا دور میدون رفتن مثلا در اون حده، ولی مثلا مسافت تو رو من دیدم اصلا اینجوری بودم که امکان نداره. آره سر کرونا بود دیگه. من کلا 7 8 سال 10 سال تقریبا دوچرخه سواری میکنم، ولی هیچ سال مثل امسال نبود. یه بیکار تو خونه بودیم، چیکار کنیم چیکار نکنیم. چجوریه وضع کارت؟ چطوریه؟ کار میکنم ولی کمتر دیگه، کانسالتینگ و این چیزا. بعد اینکه دیگه کمپانی ران نمیکنم بیشتر کارم کانسالتینگ. چرا ما اینقدر وقت بد نمی‌کنی؟ چون تو کار میکنی. تو هم داری کار میکنی. بازنشسته شدم. سلام بازنشسته شدم. نه عالی عالی. ولی به منم گفتی که بهت گفتم مثلا بیا برای پادکست اینا، گفتی هفته آخر آگوست نیستی. آره تا هفته آخر آگوست. موقعی که اون 600 کیلومتر که گفتی رفتم توبرموری، نمیدونم تو اونتاریو، یه 300 کیلومتر فاصله است از تورنتو. 6 روز چادر و جای خواب و اینا رو میبندی رو دوچرخه، میافتی تو جاده میری دیگه، شبا میخوابی تو جاده، دوباره راه میافتی ادامه. این هفته دیگه که دارم میرم کبک سیتی، اون یه جای دور طولانی‌تره، نزدیک 1000 کیلومتر. 1000 کیلومتر پا میخوای بزنی؟ آره دیگه، روزی 100 کیلومتر 110 کیلومتر میخوابی دیگه. شبا میخوام. آره روزی مثلا 10 ساعت 12 ساعت پا میزنی، ولی 10 ساعت 12 ساعت اینجوری بورینگ نیست که، یعنی فقط پا بزنی. 2 ساعت پا میزنی، یه غذایی میخوری، منظره رو نگاه میکنی. تنها چیکار میکنی؟ تنها فکر میکنی تو دوچرخه ها. تو دوچرخه 2-3 ساعت اول داری پا میزنی و بدنت داره بیدار میشه که قراره یه روز پا بزنی. بعد 2-3 ساعت دیگه گرم میشی دیگه، تو مغز خودتی. از این فازا که زودم پا میشی میری یا نه دیگه اتوماتیکلی بیدار میشه. من 4:30 صبح تو چادر بیدار میشدم بدون اینکه ساعت بذاری. مثلا بدنت یه جورایی دوزارش میفته که قضیه چیه. باید پاشی صبحونه بزنی، جاتو جمع کنی، چادر مادر خودت جمع کردن 2 ساعت طول میکشه. اونا رو جمع می‌کنی، ولی کافی گذاشتی داری صبحونت رو می‌خوری. کافی چه جوری می‌ذاری؟ گاز می‌ذارم، یه گاز کوچیک‌تر. اینا رو کجا می‌ذاری؟ همش رو دوچرخه جمع میشه، ولی همه چی باید سبک باشه. هیچ چیپ تو کمرت نیست. هیچ چی رو کمر نیست. مثل الاغ می‌مونه. الاغ می‌بندم، یه دونه پالونی من پالون. دقیقاً اینطوریه ها. سنگین نمی‌مونه. مدل‌های جدید، حالا این مدلی که ما داریم پشت صندلی، ولی قدیما آره پالونی بود، این ور اون ور چرخ. واو دمت گرم. منم میام. تو رو خود دفعه بعد من میگم. برات می‌دارم. تو فکر کنم فاز تنها تور بندازم. آره؟ نه بابا فاز تنها چیه؟ کسی پا نمی‌شد با هم بیاد. من 10 ساله دارم به دوستا میگم که بابا پاشین رو دوچرخه میشه خیلی جا رفت، کسی پا نمیشه بیاد. ما دوستا نیستیم دیگه. حالا تو نبودی دیگه، میری ایران من اصلا تو رو پیدا نمی‌کنم. نه ولی بقیه میگفتم همه. آخه خودم هم تا امسال خب میترسیدم، نمیدونستم فازش چیه رو دوچرخه مثلا 12 ساعت تو روز پا بزنی. نگرانی که نتونی بزنی، خسته شی سر راه این چیزام. یه دفعه اول دیدم کسی نمیاد، پا شدم رفتم و خیلی خالی. دیگه بعدش که اومدم تعریف کردم، عکس‌ها نشون دادم، مثلا ویتینگ لیست دارم بچه‌ها. پاها چی؟ پاها قبلش یه دفعه پا نشدم، برام یه ماه و نیم دیگه رو استراوا میدیدی تمرین میکردم. تمرین که میومدم تورنتو مثلا پا میزدم. از اون تمرین بود ها. تمرین بود داشت تمرین تو ورکاوت ماه. نه کم شروع کردم. من اول تابستون شروع کردم. تا کانادا که میدونی تورنتو 3 ماه 4 ماه تابستون داری. مثلا اپریل شروع میکنم، از روزی 5 کیلومتر 7 کیلومتر شروع کردم، شد 20 کیلومتر 30 کیلومتر 50 کیلومتر 100 کیلومتر 120 کیلومتر تو روز بری. بعدش دیگه میافتی رو قطار. بعد مثلا 100 کیلومتر رو 4 دفعه بری، 5 دفعه بری دیگه، بدنت عادت میکنه. خدا رو شکر. من تابستون امسال میس کردم، خیلی سرم شلوغ بود. داره هر سالم همینه. سال پیش اینجوری بودم که الان که تازه اومدم بذار استیبل شم، بذار کارا رو بکنم، بذار اینا رو بکنم. امسال اینطوری بود که بذار مثلا شرکت استیبل شه، سال دیگه هم حتما یه بهونه دیگه دارم. من 15 سال برنامه‌ام همین بود. هر کاری می‌خواستم بکنم 15 سالگی می‌بینید های اسکول که تموم شد همش یه داستان پیش میومد. بگم 10 سال می‌خواستم همین کاری که با دوچرخه کردم 10 سال طول کشید بکنم، چون همش به قول تو یه چیزایی پیش میاد دیگه. ولی امسال کرونا برای من یه جوری میگم برای مردم خیلی سخت، برای خیلی
برای من خوب بود چون انگار دنیا پاز کرد دیگه، دنیا ترمز گرفت. آره. منم موقعی بودم که رو ترمز بودم، یعنی زندگی طوری شد، کارم، حالا صحبت می‌کنیم در مورد کار و اینا، به طور طبیعی زندگی من رفت رو پاس. کرونا هم که پیش اومد دیگه، یعنی عذاب وجدان شب میره، دنیا وایساده، هیچ کس کاری نمی‌کنه. آره تو هر کاری دوست داری می‌کنی. میفهمم چی میگی. تو یکی از چیزایی که من همیشه مثلا تو رو میبینم، مثلا میخوام به یکی معرفی بکنم و اینا، مثلا اینجوری که سلام سهیل هستم سروش، تو رو همیشه با اون پراجکت تصفیه آبه، چون خیلی هم اکسایتینگه، یعنی اصلا آیدیاش خودش خیلی اکسایتینگه و بعدم برنده شدی توی رایرسن. یه حالت جایزه توری بود یا یه فاند بود از اونجا شروع شده داره. توضیح میدی که اون چی کار بود داشتی میکردی؟ چی شد؟ آره من رایرسون دانشگاه تورنتو، دانشگاهی که توی تورنتو، مهندسی شیمی خوندم. درسمون بود 4-5 سال اونجا درس خوندم. سال آخر یه آیدیایی به ذهنم زد، یه فکری داشتم که یه دستگاه تصفیه آب درست کنم. اصلش برای استخر بود، یعنی که آب استخر رو کلور بزنه تصفیه کنه بدون اینکه مردم خودشون مجبور باشن این کار رو انجام بدن برای راحتیش. همین فکر رو کردم و خونه نشستم باش بازی کردم دیگه، قطعات خریدم، شروع کردی کم کم پروتوتایپ درست می‌کنی این چیزا. همون سال دانشگاهم شروع کرد این داستان و اولش داشت داغ میشد که استارتاپ زدن و اینا چیه. رایرسون یه برنامه گذاشت که هر کی ایده داره $5,000 بهش پول میدیم که امتحان کنه. هیچی از اون شروع شد دیگه. من 10 روز بعد اینکه گریجویت شدم اینو یه رایت اپ نوشتم فرستادم رایرسون، 5,000 تا دادن. بحث این گرانت ها فاند گرفتن از دانشگاه چطوریه؟ یعنی این اویلیبیلیتی که داره. آره الان خیلی بیشتر شده. میگم من 2013 که شروع کردم مثلا اولش بود که دانشگاه داشتن اینوایت میشدن، دی ام زی و اینا هیچ کدوم نبودن. الان بیشتر شده ولی واقعا به همین راحتی بود. یعنی اینکه من یه ایده داشتم توی دانشگاه بودم، یه صفحه پیج یه صفحه نوشتیم که این ایده من 2 تا عکس گرفتم گذاشتم، 5 تا پول دادن، گفتن مثلا 2 ماه برو روش کار کن، ریزالتش رو به ما بگو چی شد. با 5 تا چیکار کردی؟ با 5 تا مارکت ریسرچ، اصلا به کاری که نمیرسی که کاری انجام بدی، مارکت ریسرچ میکنی که این دستگاه به درد میخوره. رفتم دنبال این گشتم که خب حالا چند تا استخ وجود داره، هیچ کدوم از این کارا رو میدونی وقتی انجینیرینگ میخونی چی از اینا رو بهت یاد نمیدن. برو بگرد ببین آدینست کیه، مارکتت کیه، این چیزا رو پیدا میکنی. دوباره یه رایت اپ نوشتم فرستادم، گفتن خب خوب بود 8,000 تا دیگه بگی. همینجوری جمع شد دیگه. تو یه 8 تا دیگه بعد از این دور از خود دانشگاه دادن ریپورتر که دادی دارم. بعد سر اون دوباره بعد ریپورت میدادم که حالا پروگرس چی شد، این 8 تا رو گرفتی رفتی خوردی رستوران بود چی بود از هیچی. اون 8 تا رو اومدیم ریپورتمون نوشتم 25 تا دیگه داد رایرسون. کم شد دیگه، این خودش شد مثلا 40,000 تا 38,000 تا فقط رایرسون داد. میشه سید کپیتال دیگه. تو این موقع اسمش هم نمیدونستم اصلا. تو فاز این که من استارتاپ و کمپانی این چیزا ران کنم نیستی، تازه از دانشگاه گریجویت شدی، فکرت اینه که بری مثلا کار پیدا کنی. ولی خودشون دیگه واقعا خود دانشگاه پوش کرد. ولی اون موقع کار نمی‌کردی؟ کار نمی‌کردم، تازه گریجویت شدم. آره گریجویت شدم، گفتم بذار این پولا رو که گرفتم والا به اون نگید پولا رو برداشته در رفت، بذار یه کاری بکنم یه ریزالتی نشون بدم. ریزالت رو دوست داشتن هی پول میدادن. بعدش دیگه بعد اینکه 25 تا رو دادن جدی شد. بعد دیگه یعنی جدی برای اون موقع من کل هزینه‌ای که 4 سال 5 سال پول داده بودم به دانشگاه رو تو 6 ماه پس دادن که روی این کار، یعنی برای دیل بزرگی. و دانشگاه حال داد بهت؟ یعنی هیچ دانشگاه چرا این کارو میکنه؟ اکسپکتیشنش چیه؟ اکسپکتیشنی نداره، یعنی نه درصد برمی‌داره نه کانورتیبل، هیچ کدوم از این اینسترومنت‌ها نی. فقط پول میده که دانشجو چون یعنی اکوسیستم کارآفرینی توی تورنتو بیشتر بشه. این دانشگاه هم که میدونی خب هم اکسسشون به پول نزدیکن، راحت میتونن پول جمع کنن، هم از دولت هم از جای خصوصی. دقیقاً این سورس پولی که به ما دادن یه پروگرامی بود اسمش نورمن اش انترپرنورشیپ پروگرام. نورمن اش یه انترپرنور قدیمی تورنتو، پابلیشر بوده، چاپگر بوده. این ثروت بعد اینکه فوت میکنه ثروتشو میده رایرسون، یه هر سال بدین بین دانشجو توخ کنیم بین بچه‌ها پخش کنیم. خود پولم نه، پول جالب اینه که پول دانشگاه میذاره بانک، فقط درصدشو میگیره. یعنی اینترست سر آخر سال
سودشو میگیره پخش میکنه بین اینا که میخوان کار کنن. خیلی جالبه. آره برای من خیلی جالب، خیلی خوبه. ولی باز همین شروع شد دیگه. بعد اینکه پول میاد دیگه خودت میدونی که پوله که میاد یه خورده این چشای خودت برق میزنه. فواصل این زمانه که 5 گرفتی بعد 10 گرفتی بعد 15 گرفتی چقدر بود؟ فکر کنم 2 ماه یا 3 ماه بین هر کدومش بوده. کل 6 ماه طول کشید. چی نشون میدادی به دانشگاه که واقعا ریپورت اول یه پیجی بود که آره مارکتش هست 8 میلیون 9 میلیون استخر مثلا تو آمریکای شمالی احتیاج دارن این دستگاه رو این حرفا. استیج دومش یه ذره نشون میدادی که تکنولوژی و اینا قابل انجام دادنه، چیز واقعیه. یه ذره تستای خیلی کوچیک لب انجام میدادیم. استیج سومش بیزنس پلان بود. حالا بیزنس پلان هم خودت میدونی اینجا دیگه میتونه 20 صفحه باشه میتونه 100 صفحه باشه، ولی یه بیزنس پلان که از کجا میخوای فایننسینگ پیدا کنی این کار رو انجام بدی، تیم از کجا جمع میکنی، چجوری وارد مارکت میشی، چجوری لانچ میکنی پروداکت، چجوری تولید میکنی، اینا رو باید تمام ایده اولیه‌شو بنویسی و بدی. واقعا یه سری جاج بودن مثل شارک تانک نشستن اونجا و تصمیم میگیرن. بعد آخرش هم پیش مثلا استیج سوم که یعنی اینطوری نبود که مثلا بگی با استادت داشتی این کارو می‌کردی؟ نه اون داره دانشگاه اون پروگرام هم داره. این پروگرام که من رفتم نه، این واقعا ایندیپندنت بود، خودت انجام میدادی و مثل اینوستور مثل شارک تانک روز آخر برای اون 25 تا میرفتیم پیچ میدادیم دیگه. 14 تا 15 تا جاج نشسته بودن از همین کامیونیتی تورنتو. بعد جنبه مسابقه داشت، یعنی باید برنده میشدی بین یه سریه یا نه هر کی مثلا یه حدی از نمره قابل قبول رو میگرفت بهش پول میداد؟ الان نه، اون موقع فکر کنم فاندینگ، من اولین استارتاپی بودم که پول رو گرفتم. سه تا جایزه رو گرفتم تو رایرسون. الان چیز فکر کنم یه وزاره دیمند بیشتر شده، ولی فرست کام فرست سرو، یعنی هر چقدر جایی که پول داشته باشن پخش میکنن، هر کی زودتر پول رو بگیره پخش میشه. خب الان تو چه مرحله هستی؟ الان از اون موقع که خیلی خب 6 7 سال گذشت و هی بیشتر پول ریز کردی دیگه. خودت میدونی از سید شروع میشه، پری سید میری پولای گنده‌تر. ولی ما کار مدلی بود که دستگاه رو باید لغت فارسیش میشه اختراع می‌کردیم، یعنی باید درست می‌کردیم. ما 4 سال اول تو آزمایشگاه بودیم، تو لب داشتیم فقط تست می‌کردیم. من 2013 شروع کردم تا 2017 تو آزمایشگاه بودیم. میدونی چی میگم؟ همینجوری پول جمع می‌کنی همون لبه که منم اومدم. آره پول جمع می‌کنی از دولت. حالا اینجا دولت هم میده، بعد اینکه دیگه نرفتیم، ولی دانشگاه که قسمت اولش تموم میشه خود جای دولتی هستن، میتونی بری مثلا انجل پول ریز کنی. اونتاریو خودش میتونی بری درخواست کنی بهت پول میده. خب اون پولا رو گرفتم و باهاش آرندی بهش میگن ریسرچ اند دیولپمنت کردم. تو لب بودیم و داشتیم دستگاه رو درست میکردیم. 2017 یه وارد منطقه قسمتی شده بودیم که باید دستگاه رو تولید میکردیم، یعنی ساخته بودیم دیگه، باید میرفتیم به کامرشیالیزیشن پخش کنیم، یعنی به تولید برسیم. اونجا دیگه پول بیشتر هم لازم داری. رفتم دنبال اینوستور اینا، ولی اینوستور اصلی که پیدا شد ایالت نیویورک آمریکا بود دیگه. اونجا اونم میدونید همیشه اینا دنبال کارآفرینن دیگه، برای اینکه کار پیدا کنن و دارن رقابت میکنن. هی اونتاریو دنبالش گشتیم، ولی از اونجا خودشون اپروچ کردن از نیویورک که بافلو دنبال اینه که شهر رو اکسپاند کنه و پول خرج کنه. یه جایزه بود دوره، اونم $500,000 آمریکایی میدادن برای اینکه بری اونجا یه سال کار کنی تو بافلو نیویورک. هیچی، اونم دوباره مثل همین شارک تانک دیگه 3 تا لول داشت، میرفتی جلوی قاضی اونم نشستی. آره اونجا رفتم دیگه، رفتم نیویورک 3 ماه 4 ماه طول کشید پروسسش، ولی آره اونم بردیم دیگه. مثلا یه 500 هم اونجا، ولی اون مسابقه بود. اون مثلا 8 تا تیم پول داشتی جمع می‌کردی، یه 5 اینجا یه 10 خودت چه اکسپریانس اینو داری دیگه. سی او که میشی کارت کم کم اولش فکر می‌کنی مخترع و دستگاه درست می‌کنم تو آزمایشگاه، هی اون قسمتش کم میشه، هی کار تبدیل میشه اینکه پول پیدا کنی، آدم پیدا کنی، تیمتو گرو. آره دیگه، ولی تقریبا دیگه تا سال آخر فقط شده بود کارم این که پول جمع کنم. دیفوکست کردی این کار نسبت به پروداکت یا نه فکر می‌کنی جزئی از وظیفه‌ای بود که باید واقعا می‌کرد؟ نه، جزء وظیفه که حتما بوده، اصلا وظیفته. من یعنی کسی که میخواد این کلاه سی او بودن، کلاه کمپانی ران کردن رو سرش باشه، وظیفه‌ش اینه که ریسورس بیاره. حالا ریسورس چیه؟ ریسورس پوله، ریسورس آدما. این دو تا چیزو باید وظیفه توئه که پیداش کنی. حالا اینکه چی به شخصیتت میخوره چی نمیخوره، اونا من خب افکاری رو اون دارم. شاید
برای من عالی کاری نباشه که بتونم هر روز انجام بدم. من هنوز دوست دارم تو لب رو دستگاه کار کنم، اینا برام سخت بود دیگه. سال آخر 95% زمانم چی بود؟ ایمیل بود، تلفن بود، دنبال اینوستور، سرمایه گذار و اینا. بعضی از این چیزا کم کم به مرور زمان خستت میکنه. خب ببین این موضوعیه که منم درگیرشم، یعنی این بحث این که تقریبا همه ما با یه چیزی که دوست داشتیم شروع کردیم. تو هم نمیدونم تو دفعه اول با هدف اینکه بیزنس بزنی شروع کردی یا یه ایده‌ای داشتی می‌خواستی ایده رو انجام بدی دیگه، و بعد از اینکه یه مقداری حالا کار یه ولیدیشنی ازش میگیری و میخوای جدی‌ترش کنی، بزرگترش بکنی، دیفوکس میشی. یعنی تمام دلایلی که روز اول باعث شد که تو یه پروداکتی بسازی، یه محصولی رو بسازی و اون موتیویشن و انگیزه رو داشته باشی، خیلی سریع شیفت میشه به یه سری کارهای دیگه. و من این درگیری رو با خودم منم داشتم و اصلا من توی بازه زمانی توی ایران که سرویس سفارشان غذای ریحون رو داشتم، اینوستورمون مثلا یه بار منو کشید کنار، اومد به من گفتش که مثلا 1.5 سال هم گذشته بود، گفت ببین انتخاب کن، یا مدیریت عامل یا مدیریت پروژه، جفتشو نمیتونی داشته باشی. حالا من توی یه شرایطی قرار گرفتم، از یه طرف پروداکت رو اصلا نمیخوام دست بدم و تمام علاقمه و فکر میکنم بیشترین ارزشی که میتونم خلق کنم تو اون قسمته. از یه طرف دیگه کنترل رو نمیخوام از دست بدم. حالا کنترل نه به معنای اینکه همچنان میخوای روی هایرینگ بحث داشته باشی، همچنان میخوای روی بورد دست داشته باشی، همچنان میخوای روی استراتژی بحث داشته باشی، چون من همه اینا رو یه چیز میبینم، من همه اینا رو پروداکت میبینم. یعنی همه اینا اکستنشن پروداکت از دید من، یعنی سیلز اکستنشن پروداکت، کاستمر ساکسس اکستنشن پروداکت و مدیریت عامل هم اکستنشن پروداکت. ولی خب این اتفاق افتاد و شاید من تصمیم اشتباه این که میخوام مدیر عامل بمونم رو گرفتم که توی این استارتاپی که الان توی ترایبم داریمش، من همون اول خیلی کلیر بودم که من اصلا پوزیشن مدیر عامل رو نمیخوام. میدونی من کامل میخوام وقتمو بذارم رو پروداکت و میخوام تمام انرژیمو بذارم روی اون، و تصمیم خدایی درستی هم بود به خاطر اینکه سیاوش واقعا آدم قابلیه. خیلی جالبه این دقیقاً اکسپریانسی که من داشتم. یعنی اون تیکه اول که داشتی میگفتید پروداکت و بیزنس واقعا نمیخوای کنترل هیچ کدوم رو دست بدی، برای اینکه مخصوصا اول اشتباه هم نی، واقعا دوتاش یه چیزه. یعنی کنترل همون هایرینگ رو نداشته باشی، اینکه پولی که داره میاد تو کمپانی سر چی داره خرج میشه، یعنی کنترل پروداکت رو نداری در اصل. منم همین داستانو داشتم، دیلما رو داشت، اصلا نمیتونستی. یعنی حالا برای من تو یه شرایط با من فرق می‌کردین که یکی اومده بهت گفته تصمیم بگیر کدومو می‌خوای انجام بدی و میتونی یکیشو انتخاب کنی، یکی دیگر میدی یکی به یه نفر دیگه. من همچین آپشنی نداشتم. یعنی از اول که شروع شد من کمپانی حالا شروع کردم و هیچ وقت همیشه با بچه‌ها میگفتم من یه سی او پیدا کنم در جای کلیدو میدم بهش، خودم میرم پروداکت. ما هم صحبت کردیم تو اون بازه زمانی اصلا. آره شاید بهت میگفتم، ولی موقعی که کسی نمیشناسه، تو میدونی تازه شروع کردی دانشگاه اومدی، آدمی رو پیدا نمی‌کنی بهش بتونی این هم لول یا بالاتر از خودت باشه که به خیال با خیال راحت یعنی کمپانی کنترل بدی دستش، اعتماد کنی و خودت بکشی کنار. فکر کنم این که الان میتونی خودتو بکشی کنار، گفتی من نمیخوام مدیر عامل باشم، یکی از بنفیت‌ها، یکی از سودای اینه که قبلا این کارو انجام دادی، الان لاکچری اینو داری که بتونی بگی من پروداکت رو میخوام انجام بدم، آدمای خوبی دور و برم هستن که میتونم. و یه نکته دیگه هم هست، حالا جالبش اینه که اتفاقا ما چند وقت پیش داشتیم راجع به همین موضوع با یه نفر دیگه هم بحث می‌کردیم. جالبش اینه که آخه انقدرم راحت نیست که الان برگردی عقب بگی حالا تصمیم درست رو میگیرم، چون توی اون بازه زمانی مدیر عامل درست درمون با تو کار نمی‌کرد. می‌دونی الان شاید مثلا یه اتفاقی که مثلا توی این شرکت ما هم افتاد، شاید من قبلا با سیاوش نمیتونستم کار بکنم، میدونی شاید من قبلا با محسن ملیری نمیتونستم کار کنم، به خاطر اینکه شاید مثلا هیچکی اون یکی رو توی حدی نمیدید که بخواد باش کار کنه، یا
ترک رکوردی نبود برای اینکه یکی بگه آقا، یکی میگفت آقا من این کار کردم تو چیکار کردی. ولی بعد از اینکه تمام این اتفاق افتاد، هر کسی دیگه تونست به هر کی اعتماد کنه که آقا همه پوزیشن همدیگه هم قبلا داشتین و همه میتونین از چالنج‌ها و سختی‌های دیگه هم همدیگه هم آندرستند بکنین و با انتخاب خودتون دارین پوزیشن‌های مختلفو برمی‌دارین و این به همین راحتی اتفاق نمیفته. نه دقیقاً همین. این سودای اینه که یه بار که کارو کردی، دوبار کارو انجام دادی، الان به چی میگن لاکچری اینه داری این کارو بکنیم. دفعه اول من یادم، من موقعی که شروع کردم انتخاب نمی‌کردم چیکار کنم، هر کاری بود کسی دیگه بلد نبود دور و برم انجام بده، کار من میشد اتوماتیکلی. یعنی برو آفیس بگرد رنت کن، برو میدونی چی، کاری که نمیتونستی به کسی دیگه بدی خودت بودی. بعد از اونم که همه میرن جارو برمی‌داری آفیس رو تمیز می‌کنی. دلیگیت کردن هم بلد نبودیم راستش هیچ کاری بلد یعنی نبودیم. مثلا من خودم شخصا یه اشتباهی دیگه هم که حالا یه اشتباهی که هنوزم دارم میکنم، فکرم میکنم ادامه بدم به اشتباه کردن رو و اون اشتباهی که من فکر میکنم ادامه خواهم داد همین بحث دلیگیشن است. یعنی من فکر میکنم که مثلا من هنوز یه سری کارا رو دوست دارم خودم انجام بدم، به خاطر اینکه هنوز اعتماد، نه که اعتمادم نمی کنم و دوست دارم تاچ من باشه، دوست دارم سیگنیچر من باشه. حالا اشتباهی که قبلا کردم این بود که مدت زمان خیلی زیادی رو روی کاری میذاشتم که برای من والیوبل بود. مثلا شاید بگی توی پروداکت دیزاین برای من دیزاین خیلی والیو بود، ولی از دید، یعنی بخوای هولیستیک می‌خواستی نگاه بکنی، از دید بیزینس خیلی داری وقت روی جایی میذاری که قرار نیست اونقدر دلیوربل داشته باشه برات و من اونجا داشتم تمام تایممو میذاشتم. در صورتی که ولی الان حالا از اون طرفش هم اینجوری میشه که همه از روز اول دلیگیت میکنن. من الان کاری که دارم میکنم اینه که سعی میکنم آجرای اولو بذارم، خاکه رو میخوام بخورم، میخوام بفهمم که آقا چه اتفاقی میفته و بعدش فقط پروسه رو طوری طراحی بکنم که راه من ادامه خواهد داشت. میدونید چی میگم؟ یعنی طوری بنویسی. من باب مثلا من میخواستم پروسه ادیتینگ این پادکست رو آوتسورسش بکنم، چون خب ادیتینگش وقت گیره، ولی هنوزم اینجوریه که خودم میخوام ادیت کنم، خودم میخوام ببینم چه جوریه. آره اصلا هم ببینم چه جوریه، هم فعلا هم خودم میخوام ببینم که کی سویچ کنم رو صورت تو، کی سویچ کنم رو صورت خودم. و بعد شروع کردم داکیومنت کردم برای اون شخصی که می‌خواستم اینو آوتسورس بکنم. نوشتم مثلا 4-5 صفحه نوشتم که آقا اینجوری ادیت کن. آخرش شدم بذار یه ویدیو من ریکورد کنم کامل، یه ویدیو رو من چجوری ادیت می‌کنم و ریکورد کنم بذارم برای یارو که شخصی که میاد خیالم راحت باشه که داره پروسه منم می‌بینه، می‌دونی، و این پروسه داکیومنت شده است. و الانم احساس میکنم که کاری که الان دارم میکنم اینه که کارا رو شروع میکنم انجام دادن و بعد شروع میکنم داکیومنت خیلی هم تکست بیس، هم آدیو بیس، هم ویدیو بیس. این کار اینجوری انجام میشه و دیگه اینو برو، یعنی یه کاریش میکنی you cannot go wrong، چون میدونی که if something can go wrong it will go wrong. میدونی خب این کلا این چیزی که تو اسمش رو میذاری اشتباهی میشه. کل بحث تکامل همینه دیگه، میشه خاک کارو خوردن. میدونی اون موقعی که تو شروع کردی، موقعی که من شروع کردم، اگه از اولش که شروع می‌کردیم مدیریت می‌کردیم، کارو میدادیم با آدمای دیگه که خودمون بلد نیستیم اون کارو چیه. میدونی چه جوری می‌خوای مانیتور کنی، چه جوری می‌خوای ببینی که داره کار درست پیش میره یا نمیره، مجبوری خودت اول انجام بدی. میگم میشه خاک کارو خوردن. خودت هم دیدی دیگه، این شاید بشه رابطه مستقیم با سن داره. یعنی هر چی می‌بینی سی او ای سن بالاتر 40 سال 50 سال اونا دیگه دلیگیت می‌کنن، اون پا میشه فقط ایمیل میره تو روز. و واقعا واسه همینه که خیلی نادره آدمای موفق تو سن پایین، چون شانس هم بوده، لاک بوده که تو پروژه اولشون یا دومشون شده. واسه همینه واقعا من همیشه فکر می‌کردم که چرا معمولا سی او آدمای موفق سناشون بالاست، چون سن بالا برای یه بار یه کاری کرده شده دیگه. ولی خب بعدا میفهمی که یه سری اشتباه، اصلا دلیلی که میتونی گپ فیلیر تو کم کنی به خاطر اینکه یه سری اشتباه کردی، شانسی نمیتونی یه سری اشتباه نکنی. میدونی آره یه سری حالا نابغه یا بگی کسایی هستن که دستشون به ریسورس خوبه، میدونی فیسبوک و گوگل، این مثالای گنده که جوون بودن یا 20 سالگی 25 سالگی بیلیونر شده، میدونید گرو کرده. بعضی از اینا خب واقعا یه رابطه مستقیم داره به هوش، به اینکه چقدر سریع یاد میگیری. یه چیزی که من 3 سال طول میکشه یاد میگیرم، یا مارک زوکربرگ تو 3 ماه یاد میگیره. خب یه قسمتشون من چند روز یادم نمیاد یا یاد نمیگیری، یکی دیگه شادش اینه که اصلا یه چیزایی یاد نمیگیری. آره یه قسمتش اونه. حالا بعد چیزای دیگه میاد دیگه، چیزی فیسبوک که داره، میدونی
هر سال تریپل میشد اون اولاش، میدونی گرو عجیب غریب میکنه، اون موقع دیگه ادوایزر رو میریزن دوره تو، کلا جلوی اشتباه کردن تو خیلی کم میکنن. ولی آره به جز اون تنها راهش اینه که انجام بدی و هم بزنی خراب کنی یاد بگیری. حالا این اینویشن توی این دستگاه تصفیه چی بود؟ این واو فاکتورش چی بوده؟ و فاکتورش این بود که برق لازم نداشت. یعنی از خیلی ساده برات بگم، استخر یه چیزی لازم داره که یه ماده‌ای لازم داره که میکروبای تو آب بکشه که مریض نشی. از قدیم از 1910-20 این کلور میریختن تو آب. خب مشکل اینه که باید برداری هر روز یک کیسه کلور خالی کنی اونجا، قرص بندازی از این است. 20 سال پیش این داستان اومد که بذار این کارو با برق بکنیم، به یه ریاکشن الکتروکمیکال بهش میگن، یا با پلیتای فلزی برق بهشون بدیم، نمک تو آبو تبدیل کنیم به کلور. خب این دیگه لازم نیست کلور بخرید، یک سیستم اتوماتیک میشه. خب کلور کجا میاد؟ گفتی درست میشه. نمک تو آب، نمک سدیم و کلوره، اینو میشکنیم مولکول نمکو با برق. بیسیکلی خیلی ساده شو توضیح بدم این شکلی. این 20 سال پیش شروع شد. حالا مشکلش چی بود؟ این برق لازم داشت، یکی باید میومد خونه اینستال می‌کرد اینا. تیکه که ما وارد این قضیه شدیم این که مثل همه دستگاه دیگه روزمره که داریم باش دیل می‌کنیم، این یه گجتی باشه که تو بتونی بری به اسپای بخری، مثل لپتاپی باشه که داریم می‌خریم، به همون سادگی. این دستگاه من برق لازم نداشت، برقشو خودش تولید، برق لازم داشت ولی برقشو خودش توسط یه توربین تولید می‌کرد. یعنی آب که داره تو لوله استخر حرکت می‌کنه، یه پره‌ای به چرخش در میاره و برق تولید میکنه. و اون تیکه بود که اصلا اون روز اول به نظرم ساده بود، یعنی داستانش توضیحش هم ساده است که خب یه پره میذاری برق تولید میکنه با فشار. بعدش که وارد طراحی میشی میبینی که تو توربینه رو نساختن تا الان. اون 4 سال اولی که ما داشتیم توی آزمایشگاه کار میکردیم که یه چیزی که راندمانش افیشنسیش 35% رو باید بکشونی به 85%. هنوزم من ندیدم اون یه پره ما 35 میلی متر قطرش، یعنی به اندازه همین چیزی که دارم رو دستم نشون میدم، ولی 85% مثلا راندمان میخواد که تو بتونی اصلا این موتور دستگاهت بدون این دستگاه کار نمیکنه. برای همین کار ما خیلی تکنیکال بود. اتفاقا این یکی از همین چی میگن اشتباهی که میگی یاد گرفتم اینه که تو استارتاپ مثلا تو هاردور خودت میدونی سخت افزار طول زمانش بیشتر طول میکشه که پروداکت بتونی بدی بیرون و خطا هم کنی دیگه. خطا هم اشتباه کنی. مثلا حالا بگو مثلا هاردورهای خیلی ساده مثل نست ترموستات مثلا، اینا مثلا 18 ماه از موقع کانسپت تا کامرشالیزیشن 18 ماه 24 ماه طول میکشه. خب اینا کاری که میکنن نست ور نمیداره تکنولوژی رو از بیس شروع کنه درست کنه، میدونی تکنولوژی رو از تیکه‌های مختلف جمع میکنه. این 18 ماه کار اینه که اینا رو بچینی توی هم بکنیش پروداکت، بکنی به فکر یوزر باشی که یوزر چجوری اینو استفاده میکنه. موقعی اشتباهی که شاید ما کردیم این بود که اختراع یک کانسپت جدای، اختراع تو دانشگاه پیش میاد، اختراع کسی بهت پول نمیده که یه چیزی رو اختراع کنی به اون شکل، میدونی، مگه اینکه شانس بیاری پول داشته باشی یا یکی پیدا شه که دوست داشته باشه پولشو فکر اقتصادیشو نکنه. تو نکردی؟ من کردم، کسی که پول بهم بده. اینقدر روال نیست پروسس. آره این سیستم استارتاپ ران کردم، مثلا لنگویجی که زبانی که داری استفاده میکنی با اینوستورا این نیست که پول به من بده من برم یه چیزی اختراع کنم تو آزمایشگاه. به جز مدیکال دیوایس، دستگاه پزشکی و دارو، اونا قبول میکنن. اونا همه این اینوستوراشو میدونن که این 7 سال 8 سال آرندی داره، پی بک پیریدش 12 ساله، ولی ریترنش خیلی بالاست. اونا اوکی هم با این داستان. ولی تو نمیتونی سافت ور شروع کنی دیولپ کردن با اینکه مثلا 5 سال طول میکشه من کامرشالایز کنم، 7 سال طول میکشه من سافتورمو به جایی برسونم که بتونم بدم تو مارکت. همینم برای هاردور درسته. یعنی باید حواست باشه که اون اول چیزی که داری درست میکنی، داری تکنولوژی رو جمع میکنی توی پروداکت رو ازش پول در بیاری، یا میخوای اختراع کنی. اختراع کردن خیلی سخت‌تره، خیلی بازه زمانی بیشتری میخواد و مثلا مدلی که بخوای پول ریس کنی یه داستان دیگه است. میدونی چی میگم؟ بیشتر کمپانیایی که تو این سگمنتن آرندی میکنن، کمپانی گنده‌ای که میبینی واقعا مثلا روی پروداکت 5 سال کار میکنن، یه تکنولوژی جدید رو دیولپ میکنن، از
رونیو پروداکت قبلیه. توی کمپانی راد میکنی، پروفیتبل میشه، 8%، 10%، 12% سودتو تو سال میکشی کنار، اون موقع میتونی لب بزنی بشینی تکنولوژی پایه‌ای درست کنی. یا اینکه تو دانشگاه. گوگل هم سوراخ پول درآوردن از توی گوگل ادز پیدا کرده، بعد خرج چیزایی. بعد گوگل نزدیک 800 تا آیدیا رو ران میکنه و کیل میکنه. خیلی اتفاقا چیز خوبی گفتی. گوگل اکس فکر کنم یه لابراتوری داره که فقط آیدیا رو چیز میکنه. فلسفه خیلی خوبی داره دیرکتورش و این سرعت کشتن آیدیا هاست. یعنی اونا به این فکر نمیکنن که خب آیدیا رو بشینیم وقت صرفش کنیم ببینیم چی میشه. آیدیا اینه که این آیدیا رو داریم میخوایم از بالون مثلا اینترنت پخش کنیم تو دنیا. اولین کاری که میکنن اینه که میرن بگردن به چه دلایلی این نمیشه و اونا رو پروف کنن. اگه متریالش وجود نداره، اگه تکنولوژیش وجود نداره، درجا پروژه میخوابه دیگه، از اونجا دیگه پول صرفش نمیکنن. کلی طول میکشه همین درس رو یاد بگیرن، مگر اینکه انقدی واقعا آیدیای کامپیرینگ باشه که میشه گوگل مونشات. آره تو دیپارتمنت مونشات. ولی این نکته هم که تو گفتی واقعا نکته قشنگه. یکی از اصلا هنرهای قضیه اینه که فیل فاست. و من فکر کنم ببین آخه دیدی کتابای انترپرنورشیپ رو که میخونی و چون نمونه‌های مختلف هم زیاد وجود داره، تو واقعا نمیتونی یه نسخه بپیچی برای همه چی. و یه سری جاها همیشه اون کسایی که هی پاش واسادن، هی تلاش کردن، هی کوشش کردن توی روی یه ایده غلط رو داری تقدیر میکنی و یه جایی هم این اصلا قضیه درست نیست. یعنی یه جایی واقعا باید با عقل و منطقت بفهمی که وقت زیاد گذاشتن روی یه ایده اشتباه کار درستی نیست. میدونی من هر از گاهی مثلا برای خود شخص خود من فکر میکنم که من به تمام ایده و کارهایی که کردم و تا الان هم نشده، من هنوز توی پورتفولیوم یه کاری که خیلی بخوام پراود ازش باشم و همچنان دومینش اگزیست بکنه وجود نداره. و بعضی موقع هم خدا شاکرم که این اتفاق افتاد، چون واقعا شاید روی ایده غلطی داشتم، روی تایم خیلی زیادی رو میذاشتم که اپورتونتی کاستش برای من این بود که ترایب انجام ندم. میدونی یعنی بحث اپورتونتی کاست هم باید در نظر گرفت که اگه یه کاری رو داری میکنی، یه سری کارا رو داری نمیکنی. آره. و این به نظر من خیلی مهمه. ولی تو این پولا رو قبل از این که پروداکتی داشته باشی که آیدیاتو ولیدیت کرده باشه گرفتی، درسته؟ آره، یعنی ما 2018 پروداکت رو لانچ کردیم. یعنی از موقعی که شروع کردم 5 سال طول کشید که اولین پروداکت دست کاستومر برسه. این و تو اون مدت مثلا پولا رو ریز کردم. نکته خوبی گفتی، این که نسخه نمیشه پیشی. من که دارم میگم دونی با پول استارتاپ نمیتونی بشینی اختراع کنی توی لب. خب خودم کردم، دفعه اولام بود دانشگاه اومدم این کار، میدونی آخرام پروداکت اومد بیرون بعد 5 سال. ولی پوینتش اینه که خونه جگر میخوری. یعنی اون 5 سال من در به در پول بودم، در به در 20,000 تا و 30,000 تا و 50,000 تا. میدونی کاری که شاید به فکر اقتصادی عاقلانه نباشه. اگه پوینتت اینه که سریع کاری کنم پول در بیارم، اشتباهه. نمیتونی ازش سریع پول در بیاری. اون اصلا بدترین حالته، به خاطر اینکه موتیویشنت انقدر موتیویشن غلطیه که صبح از خواب بیدارت نمیکنه برای اینکه بری سر کار. بری سر کار. درست. این تیکه که هنوزم نمیگم که اگه یکی دیگه، من خودم ممکنه دفعه دیگه اگه یه ایده داشته باشم که دوباره 4 سال 5 سالم وقت بخواد از این مثلا درست کردن داشته باشه، ممکنه بکنم. ولی این دفعه با یه دید دیگه شروع میکنم. یعنی دیدم اینه که این دستگاه، این چیزی که میخوام درست کنم، این میدونم 5 سال باید این خونه جگر رو بخورم. این داستانش اینجوریه، راحت کسی بهم پول نمیده، باید بری بجنگی بتونی این 5 سال بگذرونی. اون ایده میارزه یا نه؟ اون ایده هر چی که برات مهمه، ولیو سیستمت هر چی که یه چیزی تو دنیا داره عوض میکنه. فکر کنم پایه‌ای ترین نکته همین کارو که من تو و آدمای شبیه ما دیدم میکنن اینه که یه چیزی رو میخوان عوض کنن. کلا چیزی که باعث میشه صبح خواب پاشیم اینه که یه احساس میکنی یه چیزی رو میتونی عوض کنی. یه کاری بزرگتر از خودت میتونی. کار بزرگتر از خودت و به جهت مثبت. حالا میتونی همین چیزا رو عوض کنی و اونم سخته. اونم سخته، خرابکاری هم سخته. ولی چون موتیویشنی که خواب پا میشی اونه. حالا باید ببینیم این دفعه بخوام همین کاری بکنم، 5 سال سر یه چیزی وقت بذارم و به سختی کارو انجام بدم، مطمئن میشم این چیزیه که میارزه. اگه 5% بگو 95% چانس فیلیر داره، 5% ممکنه جواب بده. اون 5% میارزه یا نه؟ اگه بتونم بکنم این چند این اتفاقی که
انجام میشه ارزش 5 سال بدبختی کشیدن رو داره نداره. تو ولیو چیه؟ میگم ولیو پایه‌ایش همینه. ولیوش اینه که یه چیزی رو تو دنیا بهتر کنی. حالا چی رو تو دنیا میخوای بهتر کنی خیلی به آدم‌ها ربط داره. خب چه اتفاقی افتاد برای ایده‌ای که یه کامیتی که تو دانشگاه تشکیل شده و عددا رو دیده و مارکت سایز رو دیده و تایید کرده، الان تو چه استیجی هست اون پروداکت؟ خب آخرش فیلیر شد. مثلا همین که میگید هنوز هیچ کدوممون دومینمون نمونده. این پروداکت 2018 لانچ کردم و چیزی که یاد گرفتم این بود که هاردور درست کردنش یه طرف، لانچ کردن پروداکت یه طرف، اسکیل کردن یه داستان دیگه است. یعنی ما این همه پول ریز کردی، این همه کار کردی، رسیدی به تولید، اونجا برای اینکه حالا پخش کنی این داستان رو بتونی انبوه تولیدش کنی یه دور دیگه فاند ریزینگ لازم داشت. باید پول جمع می‌کردم 2019 آخر 2018 اول 2019 و مقداری پولی که باید ریز می‌کردم به ریسکایی که تو بیزنس هنوز مونده بود مچ نمی‌شد. نمیتونستم هرچی میرفتم اینوستور پول کسی راضی نمی‌شد پول بذاره، اونقدر پول بذاره روی این. میگم بیزنس رو خیلی میتونی تو فکر خودت بازی کنی که کجا اشتباه شد، چیکار اشتباه کردی، ولی شاید پایه‌ای ترین اشتباهی که کردم این بود که سایز مارکتی نبود که بتونی ونچر کپیتال پول ریز کنی. خودت میدونی ونچر کپیتال یه گروه نمیدونم چند تا فرم هستن، فکر کنم زیر 1000 تا که کلا تو دنیا ونچر کپیتال پول اینوست میکنن و همه‌شون تقریبا بلا استثنا یونیکورن میخوان. دنبال کمپانیایی هستن که به $1 بیلیون یا بیشتر برسه سریع ترین حالت ممکن. مارکتی که کوچیک‌تر از اون باشه یا مارکت نیش باشه نمیتونی متمتیکلی نشون بدی که این یونیکورن میشه، یا احتمالش خیلی کمه. یارو میاد میخواد 2.5 میلیون دلار پول بذاره و ریترن 50 یا 100 برابر میخواد دیگه. مت ریاضی این اینوستورا اینه دیگه، تو 5 سال تو 7 سال میخوام پولشون رو یه کمپانی 50 تا 100 برابر بشه. اینو نمیتونی با فاینانشالز نشون بدی که قابل انجام. بازم میگم به هر رولی اکسپشنشو داره. بازم کمپانیایی هستن که با همه این شرایط تونستن ونچر کپیتال ریز کنن، میدونی. ولی یه پوینت همه این داستانه اینه که اگه بیزنس یه دونه ریسک داشته باشه اینوستور ممکنه قبول کنه. میدونی تیم تازه کار این یه ریسکه، پروداکت جدید یه ریسکه، مارکتت کوچیکه یه ریسکه. این ریسکا که جمع میشه اون موقع است که دیگه اینوستور میترسه، میگه برای اینکه این بتونه پول من 50 تا 100 برابر بشه 7 تا چیز 6 تا چیز باید پرفکت پیش بره که اونام هم عادت دارن که هیچ پرفکت پیش نمیره. برای همین یه دونه ریسک و دو تا ریسک قابله. اینم یکی از بزرگترین، یعنی اصلا یکی از نکته‌های خیلی جالب اینه که دلیل فیل شدن خیلی پروداکت‌ها رو اگه نگاه بکنی لزوما پروداکت نبوده، اصلا بیشتر مواقع بیشتر پروداکت نیست. و اصلا نمونه خیلی جالبش هم نمیدونم تو استفاده می‌کردی یا نه از گوگل ریدر. یه RSS ریدر بود مال گوگل که ایرانی‌ها انقدر توش بودن که اصلا بهش میگفتن گودر یا یه همچین چیزایی. و این پروداکت رو تو از هر جهت بخوای نگاه بکنی انقدر بین ایرانی‌ها یا اورکات میدونی انقدر بین ایرانی‌ها فن داشت گوگل ریدر که وقتی گوگل تصمیم به این که شاد دانش بکنه گرفت، میدونی از دید یه نفر این یه پروداکت موفقه برای یه کشوری حتی تو ایران، ولی از دید گوگل این پروداکت موفقی نیست و ترجیح میده که تمام ریسورسش رو دایرکت کنه به یه جای دیگه. و من این اتفاق خیلی دیدم که پروداکت‌های خیلی خیلی موفقی تو دنیا من دیدم که آخرش فیل شدن، یا حداقل نصف. ببین ما بچگی که بزرگ شدیم نصف پروداکت‌هایی که استفاده کردیم فری بود دیگه، به خاطر اینکه صرف نمی‌کرد پولیش بکنن و واسه همین اونجا میساختنش. و من توی ایران خودمون این اتفاق خیلی می‌بینم که همه با ایده یونیک، ایده هم باحاله، اصلا ایده رو برای هر کی تعریف می‌کنی ایده باحالیه، ولی مارکت is not big enough. و خیلی ها اینو نگاه نمی‌کنن، خیلی ها. و من اصلا من موقعی که داشتم ایده انتخاب می‌کردم تو ایران سفارش آنلاین غذا، فقط به خاطر اینکه من اینجوریه که ایران کلا کوچیک هست، کلا ایران کوچیک ما
اون دسته از آدمایی که یه مقداری هم حالا مثلا ما اون موقع تارگت رو مثلا به خاطری که بخوای قدرت خرید مردم بده به تعداد کسایی که آیفون داشتن نگاه می‌کردیم. میدونی چون معمولا تو بیزنس هم اینجوریه که مثلا تعداد یوزرهای اندروید رو کمتر از نظر LTV یا لایف تایم ولیوشون براش ارزش گذاری میکنن، چون کسایی که تو اپ استور اپل هم خرید میکنن خیلی بیشتر خرید میکنن و بیشتر پول خرج میکنن تا کسایی که تو گوگل پلی استور خرج میکنن. ممکنه تعدادش بالاتر باشه ولی لایف تایم ولیو این وقت خیلی بیشتره و واسه همین انتخاب کردم. و باز با تمام اون اوضاع هم ایران هنوز مکش دو تا بیزینس رایوال و کنار هم و از نظر سایز برای بیزنسی مثل سفارش آنلاین غذا یا مثلا تاکسی دیگه، حالا چه برسه به بیزنس‌های دیگه که تو منتظری که 7 10 تا رقیب توش باشن و نداشت، یعنی گنجایشش رو نداشت. آره نکته خوبی میگه. این یه خیلیش هم برمیگرده به سایکولوژی، این که تو داری کمپانی رو شروع میکنی مغزت کجاست، پرسپکتیو دنیا رو از چه لولی داری میبینی. خب وقتی از دانشگاه اومدی بیرون، لول پول و لول سود کردن، چند درصد سود برای یه چیزی کی بهش میگی سود آفرین، با چیزی که یه اینوستور ویسی میگه خیلی فرق داره. لول پولش هم فرق داره. میگی من حساب میکنی، تو مدل میکنی مثلا اون اول که داری شروع میکنی و این سالی 5 میلیون قراره نت پروفیت مثلا بده، 5 میلیون بهش دردشون نمیخوره. اگه این 5 میلیون کپش باشه دیگه اصلا بیزنسی نیست که پول بده. $1 میلیون معمولا حقوق 10 تا دیولپر تو یه سال که دارن $100,000 میگیرن. آره این یا همون داستانی که میگفتی پروداکت کات میکنن. امسال فکر میکنم پپسی بود، کمپانی پپسی مثلا 800 تا برند داره. از بعد کووید کنم تارگتش اینه که 60% این برندها رو بکشن اگه اشتباه نمیکنم. یعنی بعد برند پپسی برند غیر سودآور نداره، اینا نیستن که ضرر نمیده اون درینکا. فقط پوینتش اینه که این اگه مارجینش 25% ریسورس ها رو بکشن بیرون، پول صرفش نکنن، بکنن پول اون رو چیزی که داره 30% سود میده. به این فکر نمی‌کنن. اون اینوستوری که قراره به تو پول بده داره بیزنس‌های دیگر رو می‌بینه، چون بیزنس تو سودآفرینی کافی نیست که به تو پول بده. باید سودآفرین ترین بیزنس دور و بر باشه که یا اگر عملا نیست باید تو 5 سال کپاسیتی اینو داشته باشه که سودآفرترین بیزنس تو اون چیزایی باشه که داره اینوستور نگاه میکنه بهش. این پروداکت شما همین دستگاه تصفیه آبه اسمش چی بود؟ دایو بود که تارگتتون هم استخراج خونه ها بود، یعنی مسکونی ها، و به خاطر اینکه برن اون موتورخونه خیلی گنده رو اون زیر داشته باشن تقریبا اونو با از جا ور می‌داشتی لای لوله. یادمه که لوله رو کات می‌کردیم و وسط تو راه لوله دستگاهتون رو نصب می‌کردیم. آره دی آی وای بود دیگه. هر چیز که لازم داشتی تو باکس میومد، میرفتی مغازه می‌خریدی، میومدی از اندازه‌ای که باید رو لوله بزنی، چسبی که باید استفاده کنی، همه چی توش بود. یه رو به دستگاه رو وصل می‌کردی رام میشه. و پروداکت رو ساختیم و پروداکت هم کار می‌کرد. آره تولید که دیگه دیگه‌اش هم که شاید عجیب باشه اینه که استارتاپ‌ها معمولاً خودشون کار تولید رو نمی‌کنن. می‌دونی کانترکت می‌کنی میدی چین یا این ور اون ور. به جز یه شرایط خاصی که ما مجبور بودیم. پرایس آیتم زیاد پیچیده است تولید دستگاه ما، برای همین تولیدش هم خودمون تو بافلو کارخونه بود و داشتیم دستگاه تولید می‌کردیم. آره دیگه 2018 این زندگیمون بود که دستگاه رو تولید کنیم و باکس کنیم و شیپ کنیم. و خب چی شد پس؟ پروداکت رو ساختین، پروداکت آماده بود، کارم میکرد، حتی برای تولید انبوه هم رفتین. آره. اشتباهش کجا بود که فیل شد؟ اشتباهش این بود که زیاد تولید کردین، هنوز مارکت رو ولیدیت نکرده بودین؟ نه ما نمیتونستیم اندازه کافی تولید کنیم و برای اینکه به اون مقدار تولید کنیم پول لازم داشتیم. برای دیمند یا برای پایین آوردن کاست تولید؟ نه برای دیمند بود، ولی مثلا کمپانی‌های پابلیک، کمپانی چی میگن سهامی عام خیلی گندن تو آمریکا که پروداکت رو میخوان، ولی اینا اوردر 100 تا و 200 تا و 500 تا و 1000 تا نمیذارن. میدونی روی مثلا 10000 تا و 20000 تا یونیت سفارش میذارن و تو کمپانی بعد اسکیلی باشه که بتونی 10000 تا 20. این فرق دوباره سافر تو میری از آمازون کلاود سروراتو زیاد میکنی. میدونی چی میگم؟ تو هاردور نمیتونی. تو هاردور باید 12 ماه طول میکشه که پروداکشن کپاسیتی تو 2 برابر کنی، 3 برابر کنی و برای اینکه این کارو کنی کلی پول لازم داری. خب تو کل مدت که داره این اتفاقا میفته تو سودآفرین نیستی، تو باید ضرر بدی
پول ریز کنی تا بتونی اسکیل تو زیاد کنی به جایی برسه که بتونی میت کنی اون دیمندی که وجود داره. پتنت کرده بودین ایده‌تون؟ آره ایده‌مون تو 12 تا کشور پتنت شده. این یه ولی اف دت بهش میگن دیگه. این تیکه از اینجا که پروداکت رو تولید کردی اومده تو مارکت تا بتونی اسکیلش کنی یه دره‌ایه که رد کردن این دره خیلی سخته. خب سروش ببین توی یه همچین استیج وقتی قرار گرفتی که یه پروداکت داری که دیمند هم داره، مارکتش هم ولیدیت شده و با توجه به جایی هم که بودی مثل بافالو یا اصلا امریکا تو نیویورک و اینوستور هم داشتی، آدمی نبود که توی این قضیه منتورشیپ داشته باشه یا اینوستورات کمک بکنن برای تخمین درست زدن دیمند؟ چی باعث فیل شد؟ یعنی اینا رو که میتونستی از قبل هم ببینی، نمیتونستی اینا رو از قبل استیمیت بکنی که مثلا اینقدر هزینه‌اش میشه، اینقدر زمان میبره، اینقدر، یا پری اوردر نگرفته بودین؟ چرا پری اوردر که داشتیم همون اصلا میگم تولید کردیم پخش کردیم. حالا یه چیزی که میگی میتونی از قبلا ببینی، همون شاید یه چیزی بود که دفعه دوم من دیگه اون کار رو تکرار نمی‌کنم. من اگه تو مارکت سایز استخر رو تعداد استخرا رو میذاشتی که نه خب چند درصد احتمال داره که بتونی بهشون بفروشی، همه اینا رو ضرب می‌کردی میدی که به $1 بیلیون رسیدن چانست خیلی کمه. باید 50% 60% مارکت شیر داشته باشی که به $1 بیلیون برسی که بتونی بری با ویسی حرف بزنی. و رقیبات همون موتورخونه‌های سنتی بودن. آره اونا کمپانی، 3 تا کمپانی هم مثل سافر 3 تا کمپانی ان مارکت رو تقریبا ایکوال دیواید کردن 30%. و کاست اف سویچ هم حتی بالا بوده برای کسی که موتورخونه داره. تو بخواد که آره باید بی خیال نه اصلا کسی که اصلا حتی می‌خواسته پروداکت تو رو هم امتحان کنه و بخره کاست اف سویچ داشته به هر حال. اگه چیزی نه not necessarily اگه دستگاه این کارو، اگه خیلی از مردم هنوز کلور می‌ریزن تو آبشون دست برمی دارن کلور بریزن، برای اونا نه، چون یه دستگاه جدیده که میذاشتی اون پشت دیگه اون کارو نمی‌کردی. ولی خیلی آره دستگاه داشتن که باید بی خیال اون دستگاه می‌شدن، مثلا میشه سویچینگ کاستشون. الان ساپورت برای اونه که بهشون پروداکت فروختین پروواید نمی‌کنین؟ نه دیگه کمپانی اپریشن وقتی سیز کنی دیگه حتی وارانتی پریود و اینامون هم تموم شد دیگه. تا موقعی که بودن چرا تا موقعی که بودن وارانتی هنوز داشتیم رو پروداکت‌ها ساپورت می‌کردیم، ولی بعدش دیگه نمیشه. یعنی هیچ رقمه ورث نمی‌کنه. یعنی فیل شدنه از این جهت بود که نه صرفید ادامه بدین، نه اینکه به یه مثلا به یه دیواری برخوردین یا یه اتفاقی افتاد که نشد حلش بکنین یا پولتون تموم شد. حالا لزوما که خب پول تموم میشه دلیل اصلیه مثلا پول، ولی منظورم که دیگه حتی خودتون هم ادامهشو حالا من سوالم اینه، اینجوری بود؟ سوالم درسته؟ صرف اینطوری دیدین که صرف نمی‌کردید ادامه بدین؟ نه خب اون هیچ وقت راضی نمیشی که اونه. ما جایی که پاسیبیلیتی موفق شدن داشته باشه می‌جنگی، می‌دونی مثلا یه چیزی که 6 7 سال توش تایم صرف کردیم می‌دونی، ولی تو سال آخر شاید این قضیه 12 ماه طول کشید که میری، من شاید کل آمریکا رو گشتم، می‌دونی پا می‌شدم از نیویورک تا کالیفرنیا تا نوادا میرفتم دنبال پول، می‌دونی دنبال اینوستر. این تعداد $1000 یه نفر $2000 اون جنگیدنشه دیگه. تو میگن موقعی که این افکاری که میارزه مارکت سایزش درسته به من پول میدن پول نمیدن، اینا لاکچریایی که تو 6 ماه اول داری، بعدش که کار شروع میشه اصلا درست نیست خیلی روش فکر کردن، چون موتیویشن جلو رفتن تو میگیره. تو باید بجنگی. اون وسط یه اینستان چرچیل یه کوت خیلی قشنگ داره که میگه اگه تو جهنم گیر کردی ادامه بده راه برو، وایسادی داری میسوزی. تو وقتی وسط کاری و پول کم میاری به این فکر نمی‌کنی که من روز اول بعد یه کاری بهتر می‌کردم. اونجا تو پا میشی میری میجنگی ببینی میتونی پول رو. ولی آره دیگه مثلا توی مدت 12 ماه کم کم چون دوزاریت میفته که درایی که داره تو صورتت بسته میشه، اینه که پول نمیدن یه دلیلی داره. این دلیلش به نظرت قابل پیش بینی یا قابل پیشگیری بود؟ آره الان میتونم پیش بینی کنم. الان اگه همون بیزنس رو می‌خواستم شروع کنم، برای هم یه تیکم داشتم میگفتم ممکنه یه بیزنس اونجوری بازم شروع کنم وقتی که اولش ترسناکه و شاید احتمال اینکه موفق بشی 5% باشه خب، ولی مطمئن میشم اون چیزی که دارم درست میکنم ارزش اون جنگیدن رو داره. خب اون پوینت این آره قابل پیش بینی بود، ولی احتمال موفق شدنم بوده تو قضیه. اینجوری نیست که بگید این اگه یه آدمی که چند تا شب یه مثال خیلی راحت بزنم، همین بیزنس رو
شاید اگه یکی بود که من بیزنس اکسپریانس بیشتر داشت یا تیم اکسپریانس بیشتر داشت میتونست پول ریز کنه. اگه پروداکت ریسکش کمتر بود، پروداکت مارکت فیت، شاید میتونست پول ریز کنه. و همین داشتم میگفتم ریسکا با هم جمع میشن میترسونه اینوستر رو، یکیش نمیترسونه. دوتا رو قابل اون اینوستورهای آمریکایی مخصوصا قدرت ریسکشون بالا، قدرت زیاد، ریسکشون زیاده، ولی باید اونها هم دیگه ریزنبلن. تو دفعه اول همش دیگه در نمیاد، همش دیگه ریسک نکن دیگه. دفعه اول تو بیزنس زدی پروداکت خیلی ریسکی تو مارکتی که 30 سال توش اینویشن نبوده، اصلا اپتایت اینویشن نیست و باید مثلا 60% مارکت شیر رو کپچر کنی که به یونیکورن بشی. تو این حالت با این شرایط نمیتونست. ولی دو تا از اینا رو کم کنی. اگه به جای من یکی بود که چند سال اکسپریانس بیشتر داشت، استارتاپ ساکسسفول داشت، خیلی ایلان ماسک تو برو بهش بگو لیوان بفروش، هم میریزم بهش. اتوماتیکلی بیزنسی که نباید رو کاغذ فیزیبل باشه فیزیبل میشه اگه آدم این کار باشی. یا فکر می‌کنی یکی اینویشنی ولی پس تو این مارکت میکنه یا نه فکر می‌کنی مارکتش اصلا مارکت هنوز تو فکرمه. به نظر من خیلی رایت هنوز فکر می‌کنم نه نسسرلی اون پروداکت نه ولی آخه الان دور و بر یه سری عدد یادت هست با همون شیر کنی؟ مثلا چقدر چند نفر دو استخر دارن، چند تا خانه 9 میلیون نفر تو آمریکا کانادا استخر دارن جمعاً. ولی خب اکسپندیچر استخر شخصی، استخر خصوصی، آره خونگی، کامرشال 300,000 تا، زیاد نیست. اون 9 میلیون اصل داستانه و 9 میلیون شاید 95% به بالاش استخرهای اگزیستینگن، یعنی تعداد استخر جدیدی که میسازن خیلی نامبر کوچیک‌تریه که تارگت مارکت ما هم اونا بود. استخرایی که تو مارکت هستن داری یه چیزی بهشون اد می‌کنی. من هنوز به دلیلی که بهش فکر می‌کنم اینه که هم که داشتم میگفتم 20 سال توش اینویشن نشده. من این بحث رو قبلا داشتیم نه سر استخر، ولی کلا فرق سافت‌ور و هاردور که همه خودش فرار مغزها رو میگن، مرزا رو رد می‌کنیم. به نظر من این فرار مغزاست که همه سافت‌ور میشه ترایل ارور که همه میرن طرف خب سافت‌ور. شاید منم بزرگتر شدم هاردور بزنم ولی فعلا دارم کوشش خطا میکنم. ولی من چیزی که میبینم، چیزی که منو اکسایتد میکنه برای هاردور یا انجینیرد پروداکت اینه که خیلی جای اینویشن میبینم چیزایی کلی از این مارکت هایی هستن که کسی زیاد بهشون فکر نمیکنه. استخر چند نفر آدمن که به استخر فکر میکنن ولی 9 میلیون شلوغ نیست مارکت. آره هیچ کس ما هنوز اون پروداکتی که ما دادیم و هنوز اتفاقا این حرفی که تو داری میزنی این راجع به ایده ترایب ما هم که داریم پلتفرم کامیتی میسازیم هم صادقه. اتفاقا هر موقع مثلا با اینوسترام که صحبت میکردیم، مثلا این سال بود که اگه بقیه بکنن چی، ما اینجوری بودیم که آقا بقیه الان دنبال بلاک چین و دنبال همه این جدیدی‌ها، دنبال کریپتوکارنسی و این قرتی بازیان و کاری که ما داریم میکنیم. چون مثلا ما الان یه جورایی میتونیم، ما داریم سوشال نتورک درست میکنیم دیگه، ولی خب میتونیم ربطش بدی به فروم و نمیدونم پی اچ پی بولتین و اون چیزایی که قدیم بود، وی بولتین و اینا بود و اینا دیگه توسط اون قدیمی‌ها ساخته شده. الان هم بیگ داگ شدن، پیر شدن دیگه، هم کسی حوصله نره با این گنده‌هایی که پیر شدن در بیفته چون مارکت رو به قول تو گرفتن. همین که برای جوانای آنترپرنوری نسل جدید که خیلی ترندی ان جذاب نیست برند دنبالش. ما اینجوری که آقا ما هم الان البته ما که ما شروع کردیم میگم چی شد شلوغ شد، خب مثل قار چمه اومدن ما هم دور ما زیاد شدن. یکیش اصلا همینه که پول ریز می‌کنید دیگه. اصلا یکی از بدبختی‌های استارتاپ اولین پولو که ریز می‌کنید تازه میری رو مپ بقیه میان پول ریز می‌کنن. رقیب ما کاپی سایت ما رو هم کاپی کرده، یعنی اون تکستی که روش نوشتیم اونم کپی کرده. خیلی خنده داره این. ولی من کلا اینویشن آیدیاتو خیلی دوست داشتم. یعنی کلا اصلا این بحث اینی که با فشار آب خودش برق تولید میکنه، بعد نقره هم توش بود دیگه، با نقره یه کاری میکردیم، با مس و نقره، آره. این هم خیلی جالب بود و این داستان مارکت سایز هم به نظر من داستانیه که واقعا باید بهش نگاه کرد. خیلی بهش کم نگاه میکنن و بعضی از
ایده ها. ببین من یه نکته هم که وجود داره، من بعضی رو میبینم که خیلی کورکورانه باز با اینکه ایده خیلی جذابه ولی باز ایده ها رو ادامه میدن. ولی نکتهش اینطوریه که تو واقعا اگه میخوای یه کار خیلی خوبم بکنی، ببین تو هر کاری برای میخوای میکنی، تو که نمیتونی فاز بگیری بگی من خیلی قویم، قدرتمندم. به هر حال با ماشین اگه میخوای یه مسافت خیلی طولانی رو بخوای بری، سوخت میخوای، میدونی. و تو هر چقدرم که باحال باشی، شرکتی که میخوای بزنی به هر حال شرکت پرینتر میخواد، صندلی میخواد، نمیدونم باید دراپ باکس اکانتی باید بگیری، باید دو تا لایسنس سافر، you need money، میدونی. و باید پول دراری که بتونی اونا رو تهیه کنی، که بتونی شرکت بزرگتر بزنی، که بعد یه سری تالنت باحالم بگیری. یعنی پول اصلا چیز بدی نیست، پول اصلا ایول نیست، پول خیلی هم خوبه. ولی اگه به چش سوخت بهش نگاه کنی، اگه به چش سرباز بهش نگاه کنی، اگه به چش ریسورس بهش نگاه کنی، نه قرار پول رو استفاده کنی که یه کار دیگه بکنی. گولش نیست که تاش به اون برسی. واسه همین اینوستور داریم، میدونی. اصلا اینوست کلمه واسه همین. و این کالچر تو ایران نیست. یعنی پول تو بانک گذاشتن بخاطر این ملت دنبال سودن، دنبال این نیستن که آقا این پوله که من سود پولو که نمیخوام، من پوله قراره یه کاری رو باش انجام بدم. حالا فشاد خیلی از آدینس شنیده باشن این، ولی کلا فرهنگ و طرز فکر پول رو میتونی از لغت‌های فارسی و انگلیسی ببینی دیگه. فارسی میگی بری پول درارم، انگار یه جا ریختم بعد از زمین بکنی. تو انگلیسی میگی میک مانی، باید بسازم. این پول اساره کار کردن یه سری آدماست که حالا ابسترکتش اینه که اسکناسه، ولی اون اسکناس که ولیو نداره. اون کاری که شده، اون اکانومی که الان میبینیم، چند جنریشن کار کردن که الان شده این هزینه اون کارهایی که اینا کردن تبدیل به ولت میشه، به سرمایه میشه. و من این کالچر دامینویی اینجا رو هم دوست دارم که وقتی تو یه استارتاپ داری و استارتاپت حالا موفق میشه یا اکوایر میشه یا مرج میشه، به ازای اون فاوندرها و تمام ارلی امپلوی‌ها میگن when one company gets acquired 1,000 angel investors born. میدونی. و بعد دوباره این دامینو ادامه پیدا میکنه و نسل بعد و نسل بعد و نسل بعد. خیلی این چیزی که میگی خیلی جالبه. بافلو هم پولی که میگم به ما اینوست کردن، اسم پروگرامش 43 نورت بود، 43 شمالی، که خطیه که بافلو هست روی کره. این پوله رو که میدادن، میگم گاورنر نیویورک، استاندار نیویورک این پروگرامو گذاشته بود. کل داستان همین بود که بافلو تو دیکلاین، شهریه که فقیر، به کار لازم داره، انرژی لازم داره. مدلی که انرژی میارن اینه که بهت پول میدن استارتاپ تو بیاری. از 100 تا استارتاپی که مثلا تو این چند سال کشوندن تو بافلو، یکیشون اگه بشه یونیکورن، یکیشون اگه اکوایر بشه با هر سایزی، بعد چی میشه؟ بعد همین جمله که گفتیم 50 تا این فرست ایمپلوی میلیونر میشن. اون میلیونرها میشن انجل اینوستر. این بقیه‌اش دیگه گاورمنت لازم نیست پول بریزه، دولت لازم نیست پول بریزه به اونا میرن کنار دیگه. این انجلا خودشون اقتصاد رو میندازن. شاید اینم نمیدونم، من تو ایران خیلی سال نبودم، ولی اونم این شاید کلا قطعی باشه که میسینگه دیگه. هم طرز فکرش، نه اینکه پولدار نداریم، تو ایران پولدار داریم، ولی طرز فکر این که این لغتی که انجل فرشته باشم، پول بریزم چون میدونم یه چیز جدید داره تولید میشه. ببین ایرانو من اصلا این پادکست ها رو ما داریم درست میکنیم به زبان فارسی به خاطر اینکه دوست داریم هم زبونامون و بچه‌ای که تو ایرانن گوش کنن و از تجربیاتی که حالا هر کسی داره چه درست چه غلط بیان استفاده بکنن. یعنی هدف ما هم همینه. یعنی شاید مثلا نقد بشه یه سریا که بگن آقا چقدر شما از اونجا تعریف میکنین، میدونی، در صورتی که اگرم داریم میکنیم دارم اولا تعریف که داره، دوستان اساره‌شو گرفتم، دارم سعی میکنم تا در حد توانم بتونم با تمام طولایی که در اختیار دارم بتونم انتشار بدم، بتونم این اطلاعات رو به بقیه هم بدم. ولی همین حرفی که زدی، ببین وقتی تو ایران یه اکوزیشنی اتفاق نمیفته که از توش 50 تا میلیونر جدید بیان که اون 50 تا برم باینری 1000 نفر دیگه رو میلیونر کنن، یه همچین اینفراستراکچری وجود نداره. و تو همینجوری یواش یواش، همون به قول تو سنت که میره بالاتر، میتونی یواش یواش ببینی که ببین اینجوریه که اینجوریه، میدونی اینجوری بوده که این همه استارتاپ وجود داره، به خاطر اینکه کلی انجل اینوستر هم وجود داره. چرا کلی اینوستر وجود داره؟ به خاطر اینکه کلی شرکت اکوایر شدن. میدونی چرا کلی شرکت اکوایر شدن؟ اینجوری. ولی تو ایران یهو رفتیم مثلا با 2 تا کیف رسیدی کشور همونه، ولی اینجوری که آقا از امروز من میخوام استارتاپ بزنم و فرهنگ استارتاپو در
کشور بیارم. این یه دید یه بعدیه، میدونی، خیلی خوبه ها. یعنی من اصلا از یه جا باید شروع بشه. من خودم جزو کسیم که پروموت میکنم فنش، هم اصلا نقد نمیکنم که چرا این اتفاق داره میفته، ولی و الانم تو 1 سال 2 سال 3 سال شروع شده، تایم خیلی کمیه، ولی بقیه اسپکت ها هم باید دید، میدونی. حالا اینجا اگه من حرفتو قطع کنم، دو سه تا بحث کردیم، هر دو به این پوینت رسید و پوینت خوبیه که حالا همین که ما میگیم سنه که میره بالا یا کار که بیشتر میکنی میفهمی که باید ریالیستیک تر باشی. دنیا لیمیت داره، پرکتیکاله، میدونی پول لازم داری، سوختت، همینا که گفتی. یه طرف دیگه این مغزت اینه که آیدیاله دیگه، میخوای قانونا رو بشکنی، میخوای چیز جدید درست کنی. و هنوز استراگل من، جنگ من تو مغز خودم با خودم اینه که این باید یه جایی این وسط باشه. درسته اگه واقعا ریالیستیک باشه همه فکر کنن چقدر خوبه واقع‌گرا خیلی چیز بورینگی. اگه واقع‌گرا باشی چی عوض نمیشه. اون استخ که مارکتش بهت میگم احساس میکنم باید یه اتفاقی توش بیفته. من که 3 تا کمپانی از 30 سال دارن یه کار، اونا واقع‌گران، دقیقاً میدونن دارن چیکار میکنن، اونا اشتباه نمیکنن، دارن روی این گمبل میکنن و تا حالا روی این شرط دارن میبندن که کسی وارد این مارکت نمیشه، کسی حوصله نداره وقت بذاره، انرژی بذاره. تا حالا هم درست بودن، ممکن 99% هم درست باشن، ولی اونایی که قانونا رو میشکنن یه ذره حاضرن ریسک کنن، کسی که این اصلا عوض میکنن مارکت رو دیگه. آنترپرنور یه موجود چند کراکتریه. یکم باید واقعی‌گرا نباشی، باید یه ذره خودت رو بتونی، یکم کسخله، یکم باهوشه، یکم ابله، همه چی هست. به نظر من یه آنترپرنور همه چی هست. حالا میگه ابله واقعا یه لول یه ذره لازم داره، بدون اون واقع‌گرا باشی بفهمی دور من چه خبره، این کارو نمی‌کنی، میری ساختمون میسازی، میری این کارهای دیگه می‌کنی، میری کار میگیری، کم کم گرو می‌کنی، حقوق در میاری. آره میفهمم. باید یکم تنت بخوره این کار. و سخت هم هست و صبح و شب هم هست، ولی تنها دلیلی که میتونی صبح و شب کار بکنی اینه که علاقه داشته باشی. و اینا هیچ، یعنی این خفن ترین ادوایس دنیا اینه که ببین، این خیلی شاید ساده و کلیشه‌ای به نظر برسه که کاری رو بکن که دوست داری، ولی اصلا کاریو که اصلا تنها کاریو میتونی 24 ساعت براش وقت بذاری که دوست داشته باشی. یعنی خیلی ساده است ولی خیلی درکش دونستنش ساده، درکش سخته. ولی درکش سخته. اینو اتفاقا چیزی که حالا یه ذره شاید دارکتر باشه این داستان، ولی این چیزی که باهاش من 1-2 سال گذشته داشتم باهاش دیل میکردم دیگه. یه روزایی این آخرا که بیزنس داره فیل میشه، خودت نمیدونم چقدر تجربه داشتی. آره اصلا اتفاقا خیلی دوستم راجع به پسا فیل میخوام صحبت کنیم. اون اصلا بیزنس اینوالو بودن تو فیلیر بیزنسی که بیزنس خودت نیست، مال بیزنس مغازه خودت نداری فیل کنی. یه کمپانی زدی 20 تا 30 تا 50 تا 100 تا آدم عاقبتشون گره خورده تو این کاری که تو کردی. این اون موقعی که داره از هم میپاشه میریزه، خیلی اکسپریانس تلخ و دردناکیه. چه اتفاق برات افتاد؟ دپرس شدی؟ آره حالت بد شد؟ آره حالا بد شدن میشه همون دپرشن دیگه. آره شاید لغتی بخوام بهت بگم خورد شدم. پیر شدم. موهای سفید نداشتم 2 سال پیش. من یادت کار حالا به خیلی هم به شخصیت آدم‌ها ربط داره دیگه. بعضیا میتونن میدونی تو صبح میشه 2 ساعت ناراحتشه، بعد میره یه کاری میکنه. من آدمی ام که گیر میکنم تو داستان، میشنم هی بهش فکر میکنم. من هنوز این سرمایه‌گذاری که بموند کنار هیچ، من هنوز خودم مدیون گاورمنت اونتاریو دانشگاه رایرسون میدونم. یعنی یه جوری باید یه روزی بهشون یه چیزی برگردونم، نکنم ناراحتم. هنوز توم هست. یعنی این اذیتت میکنه. بعد کم کم دوباره تو 1-2 سال یاد میگیری که خب این باره رو باید بذاری زمین تا بتونی یه کار دیگه بکنی. از صبح تا شب پاشی به این موضوع فکر کنی که اصلا انرژی نداری که کار جدید بکنی. ولی توی جمله بهت بگم 2018 همون وسط این داستانا که داشتم میگم داشت که قضیه از هم میپاشید، این بود که یه روز پا شدم سقف اتاق نگاه کردم، گفتم دیگه این غلط رو نمی‌کنم. مثلا چرا آدم خودشو بندازه تو این بدبختی‌ها با این اصلا اینقدر دردناک و سخته اون روزا که بیخیالش میشی، میگی اشتباه بوده. یعنی کلا درست کردن بیزنس این اشتباهه. بعد پای فکر حرفم هم بودم مثلا تا 1 سال، شاید بیشتر 1.5 سال. بعد
بعدن که دوباره زندگی برمیگرده و حالت نرمال، دوباره روزای 18 ساعت دوباره میخوابیم، 6 7 ساعت میخوابیم، 2 سال شاید کمتر از 4 ساعت میخوابیدم. بعدش که زندگی برمیگرده به روال عادی، همون که داشتیم میگفتیم کلا این انترپرنورشیپ اینا یه سری چیزاست که نمیتونی ازش در بری. حالا این دوست داشتم بذار که من نمیتونم الان هر جور فکر میکنم که کارهای دیگه بکنم، مغزت دوباره برمیگرده به اینکه باید یه چیزی درست کنی. بعد اگه کسی نیست که کمپانیشو زده باشه تو بری براش کار کنی، اگه یه جا نیازه یه دستگاه، نیازه یه پروداکته، اگه کسی نیست خودت درستش کن. این تیکه‌ایه که شاید در رفتن ازش هم اشتباهه. با همه اون بدبختیایی که این کشیدی بازم میگی تریکش به نظرم بازیه. باید من لایف من خیلی بازیه، من عین گیمه. میدونی یه گیمیه که دیگه از باختنش هم ناراحت نمیشم، انقدر دیگه باختم میدونی دیگه الان فیل میشم دیگه ریلکسم. یعنی و ریلکسم به معنای اینکه اذیت خیلی میشم، دردناکه. آره خیلی دردناکه، ولی منظورم اینه که میدونم دیگه به مشکل فلسفی نمیخورم. آره پرسپکتیو پیدا. یا بالا نگاه می‌کنی به قول تو بازیه، این یه بازی بود، یه قدمش بود که شکست. آره یه قدمش بود، یه بازی بود که توش باختم. دیگه هر بار فوتبال هم بازی کنی، بسکتبال هم بازی کنی، به بازی ناراحت میشی، ولی دیگه مشکل فلسفی نمیخوری که من دیگه بسکتبال بازی نمیکنم. میدونی یه همچین اتفاقی افتاد. آره شاید مثال درستش رو بزنم اینه که مثلا داری فوتبال بازی میکنی، یکی تکل میره پات میشکنه، اون لحظه اولی چیزی که چه غلطی کردم، مثلا من غلط کردم، فوتبال نمیخوام بازی کنم، ولی پات که خوب میشه دوباره کرم فوتبال نه بازم میخوای بری بازی کنی. شاید نزدیکترین مثالش. دقیقاً. سورش خیلی خیلی حال کردم، خیلی لذت بردم. انقدر بحث برای من جالب بود که دوست دارم حتما باز با هم ادامهش بدیم. گفتی 2 هفته نیستی، من برات از الان یه 2 هفته دیگه برای شما یه دونه دیگه می‌نویسم، یه نسخه دیگه می‌نویسم که اینجا بیای، ولی یاد باشه که منم یه 1000 کیلومتری پایتم تا تابستون تموم نشده، حتما بریم. این رخشو من پارک کردم تو خونه. آره نه میخوام تور را بندازم، بچه‌ها رو جمع می‌کنیم با دوچرخه میریم. مثلا کانادا هم جای گشتن داره، 8000 کیلومتر 9000 کیلومتر میتونی بری بشه. عالی، دمت گرم سروش، خیلی ممنون. خیلی باحال. عالی، دمت گرم.